دنیای خیال من دنیای واقعی نیست. دنیای خیلی زیبایی هست. واقعیت دنیای من زشته، دردآوره، رنج‌آوره. واقعیتش اینه. ولی دنیای ذهنی من دنیای خیلی شیرینیه. خیلی دوست داشتنیه. نمیتونم تطبیق بدم. اینا نمیان رو هم دیگه بیفتن. هیچ موقع نمیفتن. چون نمیشه اون دنیا را. بعضی موقع ها میارم ولی چون تنها نیستم. یه زمانی که تنها بودم، انسان هم نمیتونه تنها باشه. پسر من خب یه زندگی واقعی جلو چشمم هست. بعضی موقع دنیای خیالیم هست که آیندم مثلا خوب خواهد شد. یه اوتوپیایی تو ذهنم هست که با اون زندگی میکنم. اگه اون نباشه چه خودکشی میکنم. دقیقا من مثلا فکر میکنم یه روزایی میرفتم مثلا یه جایی که خیلی لذت میبردم با یه ماشین ژیان با رونو تمام شمال رو گشتم، پنچر نشد. اومدم خونه و صبح بلند شدم پنچر شده رنو و چقدر لذت بردیم تو اون رنو. امروز همون روزو باز آرزو میکنم که اون روز چه هست. همش به گذشته فکر میکنم. حالا ممکنه اون روزام خوب نبوده ولی سیگل میدم، پاک میکنم، اون بدیهاشو پاک میکنم. امیدوارتر میشم که بهبود بشه زندگیم و برم به طبیعت. خیلی برای من لذت بخشه. از خودم راضی نیستم چون اون کسی که بایستی میشدم نشدم. دوست دارم ایدئال باشه، نه که خودم شخصم. جامعه هم ایدئال باشه، من در بین اونا باشم. بزارت یه نامه برای من نوشته، درخواست کرد گفت بیا اینجا، بهتره نامش هست برای من. بهتر این شرایط رو، همین کارهای سیاه ما برده بودن نشون داده بودن، نامه نوشت. چرا نرفتم؟ خب اینا اشکالای من بود. من یه زمان متوجه شدم که هنرمند خودش باید علم برداره تبلیغ بکن. یه زمانی بود من فرار میکردم از رادیو تلویزیون، گردن کلفتی بازم. رادیو میگفت ما نمیام، ما رادیو نمیام. من اصلا حالا بازم نمیرم. اصلا میگه رادیو بیاد، نمیدونم تلویزیون، میگه من کار ندارم. متاسفم چون مسخره بازی نمیخوام بکنم. زمان برای من کمه. یه زمان بود طولانی بود. شما هم سن سال تقریبا من هست. یه زمان بود که آدم اصلا نمیتونست بگه که یک سال چقدر تمام میشه. من این روزا زمان کم میاد. هر روز که میگذره میبینم، یعنی محاسبه میکنم. من سال که تمام بشه محاسبه میکنم، ارزیابی میکنم که چقدر کار کردم، چه کار بایستی بکنم. هیچ خوشایند نیست زندگی برای من. هیچ خوشایند نیست. هیچ لذت خیلی عام نمیده. من یه لحظاتی عرض کردم برم طبیعت و اینا، اونم که باز میگم برمیگردم شهر و ماشین و شلوغی و اینا اعصاب من خراب میکنه. اینا رو درک نمیکنم. اینا رو من خسته میکنه. چون یه آدم آزاده ام، خیلی میخوام بگردم، راحت باشم، همه چی. ولی آرزوهای خیلی ایدئالیستی این هست که خیلی ایدئالیستیه، باورم نمیشه. جامعه ما ناموزونه از لحاظ درک و تقسیم ثروت ها ناموزون شده. یه چیز که نادانه در حالا رفاهش زندگی میکنه. عجیب غریبه این. آخه چیکار کنیم ما؟ بعد یه چیزی که عمرش میذاره، انسانیت داره، عدالت داره، نمیشه بدبخت ترین آدم هاست. چی کار کنم و چجوری امید داشته باشم؟ آخه اینی که شورش در اومده، ریشه زده. ببینید میشه خیلی تو جامعهمون ببینیم. شما فکر کنید تورم اگه بره 1 ریال بشه 1 ریال، اول فروردین 1 ریال، آخر اسفندم 1 ریال. شما فکر کنید چی میشه؟
آرامش، صلح دوست داشتم. سر و کله هم نمیزدیم. اگه 1000 تومان بشه 1000 تومان. درست در اقتصاد این مهمه که این 1000 تومان 1000 تومان نمیشه آخر اسفند. اگه این درست بشه، تنها این نیست، عادت کردیم ما به کجروی. این عادتمون رو چجوری از بین ببره؟ از بی‌نظمی ها حرص میخورم. رانندگی من خفه میشم، فحش و بد و بیرا میدم، فحش رشیش میدم به آدم که قانون رو رعایت بکنه. من اینا رو خیلی دیدم. قانون رعایت بکنه. من رعایت چه میکنم؟ نوشته سرعت 60. خب من 60 میکنم سرعت، از پشت مو میزنه، بعد میاد اینجا یه فحش میده میره. میمونم خدایا چیکار کنم؟ اینجا نوشته 60 کیلومتر. خب مجبورم زندگی کنم. نمیتونم خودم رو بکشم، نمیتونم نجات پیدا بکنم. وابسته پیدا شدم، واقعا وابستم. درگیر ببینید همه چی شدم. همین الان دیگه درگیرم دیگه. من نمیتونستم بگم که نه نمیام، من کاری نیستم، من چی کار کنم؟ نمیتونم بگم خسته شدم، نمیخوام درس بدم، من میخوام بگردم، من میخوام صبح بلند شم این کتاب دلخواه. من نمیخوام صبح ساعت 8 درست سر کلاس، چون با نظمم درست سر کلاس اصلا شاگرده از من بعدشون میاد این نشده شما مریض بشین نیایید. یه روزم نیایید. همش سر وقت میرم، سر وقت میام، از همه عقب‌تر میام، از همه زودتر میام. خب این رنج آوره دیگه. آقای کیاست اونجا نشسته، از شما میخواد یه سوالی بکنه. چه سوالی بکنه؟ از خودم. این سوالا رو ببینید وقتی یعنی یه نوع درگیر شدم، گم و گور شدم. ببینید ما یه زمانی اینو مثال بزنم هم جالبه، چرا سوال نمیتونم بکنم، چرا اصلا نمیتونم فکر کنم. ما می‌خواستیم یه گربه ای رو ببریم یه جای گم و گورش کنیم، میبردیم بعد میچرخوندیم ول میکردیم، یه گربه جهتش رو گم میشد، اصلا نمیفهمید، مغزش به هم میریخت، یهو پرت میشد یه جهت میگیره میره. من حالا مثل اون گربه هم جهت رو گم کردم، واقعا اونقدر چرخوندم منو چه نه حوصله زندگی نه حوصله کار دیگه، تو یه رودخونه‌ای که منو میبره. واقعا دارم همینجوری دست و پا میزنم، این میبره منو. و کار هنریم هم همین وضعیت رو داره، خیلی آرامشه به اون سر. الکی هم نمیگم این حرفا را، واقعا این وضعیت وجود داره. لحظات خیلی کمی هست که من میتونم راحت باشم. پدر من میگفت که مثلا یه نقاش بوده، چهره میچشیده، بعد میگفت که وقتی اون نقاشه میگفت که اینا چیه؟ میگفت ببین اینا چهره یه عده از میگفت چرا نبردم؟ میگفت یه کسی پدرش میمرد فرداش میومد میگفتیم عکس پدرمو بزرگ کن. بعد من میفهمیدم چون روزای گرمیه، میچشتم میذاشتم اونجا دیگه نمیومدن سراغش. کارمون هم همینه، کار هنرمندم همینه. تا یه مدتی میان سراغ آدمو میگیرن، گرمه، نیاز هست اینا، بعد چه فراموش میشه، چون نیاز فرهنگی و اجتماعی درش نیست. ارزش پوله. در جامعه‌ای که ارزش پول هست، سرمایه هست و احترام هست، همین وضعیت هم خواهد بود. شما چه چیزی الان تو دنیا بیشتر از همه شگفت زدتون میکنه؟ اگه اتفاق بیفته، اگه اصلا همین الان داره یه اتفاقاتی میفته دیگه. آره. یه اتفاق در میون اون اتفاقاتی که داره میفته، چه چیز بیشتر از همه شما رو شگفت زده؟ این خیلی مسئلهش ببخشید میگه آدم خراب بگیرم بعد خراب بدم به آدم خوشحال بشه.
بعد چه بزنه چه بابا گرفته بودن اینا رو خوشحال میکنه دیگه. چیکار کنیم؟ دنیا اینجوریه.